خداوند انشاءالله قدم نورش را مایه خیر و برکت از برای فامیل معظم قیاسی قرار دهد. آنانی که فرزند ندارند فرزندان صالح و صالحه که مایه خیرشان قرار گیرد، خداوند انشاءالله قرض و دین دینداران ادا بگرداند. صلوات مرحمت محبین اهل بیت که مهاجرند، خداوند انشاءالله در این زمانش جمشید یادش بخیر استاد میگفت بچه‌م دو وقت منقبت نخون، یکی بعد از 10 شب یکی بعد از 12 روز. مردم بدوا میکنه ما گوش نستیم بخوانده رئیس. خداوند انشاءالله یه اجزایی که تحمل کردن هرچند خودتان هم دیر آمدین خو خیره. صلوات دوم بلندتر مرحمت. بسم الله الرحمن الرحیم. بیا در بزم رندان کن سراغ وصل یار اینجا، رموز عشق آموز از لب لعل نگار اینجا. خمار عافیت تا سرگرانت می نگرداند، دمی در بزم رندان شو ز مستی سربرار اینجا. تو اسرار می و ساغر ز نااهلان چی می پرسیم؟ می اینجا ساغر اینجا، مست اینجا می گسار اینجا. در مسیر عاشقی تو در خم یک کوچه ایم، ما به جای پیچ و خم ها با خم و خم خانه ایم. قنبرت نوکرم خدمت گزارم یا علیم، دست از دامان لطفت بر نجارم یا علیم. خانه زادم جیره خارم از غلامان تویم، این غلامی تو باشد افتخارم یا علی. صلوات. نسیم صبح عنبر بیز شد بر توده قبرام، زمین سبز نسرین خیز شد چون گنبد خضرا. ز فیض ابر آذاری زمین مرده شد زنده، ز لطف باد نوروزی جهان پیر شد برنا. صبا پر کرد در گلزار دامن از گل سوریان، هوا آگنده در جیب و گریبانم بر سارا. امیران برگی سوی پرچین سنبول مشکین، گلاب افشان بر چشم خماری نرگس شهلان. سزدگر بر سر شمشاد و سرو بروز در بستان، چو قمری پر زند از شوق روح صدر و توبا.
پس آنگه در جوانانی گلستان کرد نزارم. نهان از نارون پرسید که ای پیر چمن پیراهم، چه شد کاطفال باغ و نوجوانان در چمن یکسر سر لهو و لهب دارند زینسان فاحش و رسوا. چرا گل چاک زد پیراهن ناموس با بلبل، میان انجمن دمساز شد با ساغر و مینا. نبینی سرو پا بر جای را کازاد خوانندش، که با اطفال می رقصد میان باغ بر یک پا. پرریشان گیسوی شمشاد و افشان طره سنبل، نه از نامحرمان شرم و نه از بیگانگان پروا. با پاسخ نارون گفتش که از اطفال چمن بگذر، که امروز امهات از شوق می رقصند با آبا. همانم روز نوروز است، امروز و به فیروزیم بر اورنگ خلافت کرده شای لافت آموان. شهنشاه غزل فرفر پلنگاویز و اژدردر، امیر المؤمنین حیدر علی عالی اعلام، بر رتبت ساقی کوثر، به مردی فاتح خیبر، به نسبت سحر پیغمبر علی عالی اعلام. علی جان زیهی مقصود اصلی از وجود آدم و حوا، غرضات همایون تو از دنیا